اصلیت کجاییه؟ اصلیت ما رئیسیم، ما نه لگوره. نه دونو. ما سیانه. نه دونو. نه ما جدمون ما تنبکی. خب؟ هاشمی ها با امید نزدیک دلت ما. خب. جدمون ما تنبکی نه. تنبک بالا کن. هاشمی. هرچی هاشمیه. بچه هونی لباس بچه هم خوبی دوباره به میوا بگید خواه هزار من آبیگی خب دیگه چه یادت نما؟ دیگه چه یادت نما؟ تو علی یا محمد؟ علی همه کوچکتره مردم شهرستان مینا سنتی تر از مثلا بندر عباس و اینا، خیلی اما بافت سنتیشون تقریبا حفظ کردن. میشه بگم مثلا که شهرهای مذهبی استان هرمزگانه، مثلا اکثر همه انتخابات و راهپیمایی‌ها تو مینا بالا مقامش آمارش بالاست. پایدار سیاسی خود نمیشه حرف بزنین؟ نه نمیشه. جبهه پایداری اینجا خیلی محکمه، مثلا ارزشی ها. یعنی هیچ وقت نشد اصلاحات اینجا رأی بره، همین داغ دل منه. خدا هی رفتم به خاتمی رأی دادم نشد، هی نماینده های اصلاح طلب نیاوردن رأی. اینو که نمیشه پخش بکنیم. فرقی نمی‌کنه. نه اون قبلا امید داشتیم، نه میدونی انگیزه داشتیم، الان که نه. ولی مثلا چند تا دانشگاه آوردن، دانشگاه علمی کاربردی، دانشگاه آزاد. نسل جوان یه تحول ایجاد شده، مثلا از اون سنتی داره فاصله میگیره، مثلا تو خیابون که میری میفهمی. البته این که بندر حق مینا بخورده شکی درش نیست اصلا. بودجه ها رو همه بندر میبله. تفاوتانی که زیاده، لحاظ پوششی بگه تا لحاظ آدیانی که هستشون تو خانواده. معمولا تو شهرستان خانواده‌ون یه سری آزادیان بیشتر به دختر ندن نسبت به اینجا خب بخاطر اینکه شهر مذهبی و سنتی، اما کوچکی یه سری حد و مرزون و یه سری چیان شوهر. ولی باز این سالون اخیر نسبت به چند سال قبل خیلی بهتر بوده. این خانواده‌ها سختگیری اونشو کمتر بودن و دختون راحته و بهتر تونستن از زندگی بکنن. لحاظ پوشش تا چند سال قبل حتی دختون توی تحصیل هم مشکلشو هسته، یعنی به درستی حتی دانشگاه هم نتونست شو برن، یعنی اجازه به تحصیلشو هم نه. ولی الان بهتر بوده نسبت به قبل، ولی هنوز هم با تفاوت نسبت به شهرستان و اینجا زیاد هست. سبک زندگی 70 تا 80 الان اینجا خیلی بهترن، یعنی آزادی زندگی کردن مشابه با سرحدیون الان سعی کنه که زندگی بکنه. ولی خب هنوز هم تفاوتون هست. خودم دوتی بودم خب که تقریبا تو مینا مثل همون سرحدیون زندگیم کردن، پوشش مانتو شلوار. الان خب چادر بندریم، ولی خب مانتو شلوار و حجابی که چه نبودن گشتم. همیشه آطوری که خواستتون زندگی کرد؟ آطوری که خواستمن، حالا روی تمی طرف یا گشت و گذاری اون بودن و یه سری آزادیون هنوز هم دختون شونی، یعنی خیلی خانواده اجازه نادن که دو با دوستان خب بره بگرده ای طرف آ طرف. زندگی تو شهر کوچیک هم سری خوبیای دیگه رو داره. تو شهر کوچیک همه آدم ها هم میشناسن، راحت‌تر میشه اعتماد کرد به آدما. خب شهر بزرگ دیگه سختی ها رو هم داره دیگه. اول شهر مینا به جمله نوشتن که بلاری تهران مدو خودت خواهی. خودت خواروی دیگه؟ خواروی خودت تو تهران سخته. یعنی که یه ترسشو هستن که مردم
دست و پاشو بستن آجا یکم گفته. آره ولی خب مینابی ها این ترس رو دارن دیگه به هر حال. تو شهر این به مینا. نظر در کجا دیدتر چطور بودن که شهرستان نقبیشون از سادگی ما آدمون، از سادگی مینابیان، از سادگی ما و ای که ما واقعا نسبت به تهرانیون دیگه اطوری نمیتونیم ببین کلکن خودت اگه یه شرایطی بود که بخواستی تهران زندگی بکنی با میل و رغبتی کار کنی با اکراه این بستگیش هست ولی با میل و رغبت آنچنانی هم نه. من دوستم هم مینا با تمام تفاوت سیر دوستم هم مینا توی چند سال اخیر خیلی با سمتی که جوانان بتونه راحت توی زندگی بکنه نرتنه.